به نام خدا. ماهی و دلگرمی و خورشید از تو بوده، پشت و پناه وحی و توحید از تو بوده، توفیق دین بی شک و تردید از تو بوده، کمتر سخن در مدح و تمجید از تو بوده. بانوی با خیر و فضیلت یا خدیجه، ای دست و بازویت نبوت را خریده، تو اولین بنیانگذار عشق بودی، عشقت محمد بود و یار عشق بودی، زن بودی و مردی را به مردان یاد دادی، بانو به زنها دین و ایمان یاد دادی، عاشق شدن را به جوانان یاد دادی، انفاق کردن را به پیران یاد دادی. گویند شغل انبیا آموزگاری است، شأن شما هم کمتر از پیغمبران نیست. در زندگی خیلی مصیبت ها کشیدی، اما خدا رو شکر از این بدتر ندیدی. گرچه تحمل کرده ای آزار بسیار، اما نخوردی با سر و صورت به دیوار. هرگز نرفتی دست بسته سوی بازار، سیلی نخوردی از یهود مردم آزار. بعد از شما دختر شدن هم دردسر داشت، خواهر شدن، مادر شدن هم دردسر داشت. رفتی و آملحس شد هر سال بی تو، احمد شده یک بلبل بیبال بی تو، زهرای تو هی می رود از حال بی تو، روزی همین زهرا ته گودال بی تو. آتش به جانها می زند شور و شینش، عالم به هم ریزد از داغ حسینش. گودال و زهرا و حسین و شمر خنجر، یک گام عقب‌تر چشمای خیس خواهر. شمشیر دارد می برد الله اکبر، ناگاه بالا می رود از نیزه ها سر می رود تن مانده زیر سم مرکب، بین سر و تن می دود بیچاره زینب.